به عنوان یک مسیحی ایرانی مفهوم جفا برای من واژه غریبی نیست. شخصاً جفا رو تجربه کردم و شاهد آزار عزیزترین کسانم بودم. اما جفا به مسیحیان پدیده‌ای تازه نیست. کلیسا از همون اول توی همین فشارها شکل گرفت و رشد کرد. من ادوین هستم و این سفر من در دل تاریخ کلیساست، جایی که مقدسین برای ایمان به مسیح تا پای جونشون ایستادند. و دیدم که از دل دریا حیوانی بیرون آمد. 7 سر داشت و 10 شاخ. بر شاخهایش تاجهایی از طلا و بر سرهایش نامهایی کفرآلود نوشته شده بود. پیکری داشت چون پلنگ، پاهایی چون خرس و دهانی چون شیر، و اژدها تمام قدرت خود را به این حیوان بخشید تا مردمان زمین حیران شوند و بگویند کیست که بتواند با این حیوان بجنگد. و دیدم حیوانی دیگر این بار از دل زمین برخاست. شاخهایی داشت همچون بره، اما چون اژدها سخن می گفت. او با قدرت حیوان نخست عمل می کرد. مردمان را فریفت و آنان را واداشت تا برای حیوان نخست بتی بسازند، همان که زخم مرگاورش شفا یافته بود. و به آن بت روح داده شد تا سخن بگوید و فرمان دهد که هر که تعظیم نکند کشته شود. و در هر گوشه زمین خون پاکان ریخته شد. تنها جرمشان این بود: آنها حاضر نبودند به دروغ تعظیم کنند. و همه را کوچک و بزرگ، ثروتمند و فقیر، آزاد و برده وادار کرد که علامتی بر دست راست یا پیشانی خود گیرند تا کسی نتواند خرید یا فروش کند مگر آنکه آن علامت را دارد. و شماره او 666 است، عدد انسان. در مسیر جاده‌های غرب ترکیه به سوی پرگامون پیش میرم، شهری که کتاب مقدس از اون به عنوان جایی یاد میکنه که ایمان در سایه قدرت و پرستش بت‌ها به آزمایش کشیده شد. در این شهر راهبان رنج انسان را به ابزاری برای تثبیت باورهای خرافی و خدایان جعلی بدل کرده بودند. پرگامون چهره‌ای روشن جهانی را پیش روی ما می‌گذارد که در آن حقیقت همواره بهای سنگین داشته است. توی دامنه‌های پایین شهر پرگامون هستیم.
من الان جلوی بازیلیای سرخ ایستادم. هنوزم بعد از قرنها به نظر میاد این شکوه و ارزش خودش رو از دست نداره. متاسفانه بعد از 1 ساعت 2 ساعت رانندگی به این مکان رسیدیم. به ما گفتن که اینجا رو فعلا بستن و برای 6 ماه اجازه نخواهند داد که افراد و توریستا و بازدیدکنندگان داخل بشن، ولی شخصی که اینجا نگهبان هست به ما این فرصت رو داد که نزدیک اینجا بشیم. شهر پرگامون شهر بسیار تاریخی هستش. نه تنها از لحاظ سیاسی، از لحاظ فرهنگی ارزش خیلی زیادی داره، بلکه از لحاظ مذهبی اینجا تاریخچه خیلی قدیمی و غنی رو داره. اینجا تلاقی 2 مذهب، 2 دنیای متفاوته، مصر و دنیای روم. در دوران روم باستان بازیلیکای سرخ به عنوان یکی از مهمترین معابد برای پرستش آیسیس و سراپیس شناخته میشد. 2 خدایی که از ترکیب باورهای مصری و رومی شکل گرفته بودند و پیروان بسیار زیادی از شهرهای امپراتوری روم داشتند. این معبد محلی بود که مردم برای نیایش، تقدیم هدایا و انجام مراسم مذهبی به آن مراجعه می‌کردند. جایی که نقش یک مرکز فعال عبادت و آیین‌های رایج آن دوره را بر عهده داشت. قرن دوم میلادی تصور بکنید یک پرستنده به اسم دیون وارد این معبد آیسیس و سرپیس میشه. 2 خدایی که اینجا پرستیده میشدن، خدایانی که 2 فرهنگ و مذهب مصر و روم رو به هم متصل میکردن. با نیازها می اومدن پیش این خدا، درد داشتن، مشکل مالی داشتن، مسائل جدی اقتصادی و دردهای مختلفی رو تجربه میکردن. می اومدن پیش این خدایان که شاید خدا این بت‌ها صدای اونها رو بشنون. کاهنان اونها رو ناامید نمیگذاشتن. اما چطور؟ زیر این منطقه، این بازیلیکای سرخ، راهروهای مخفی وجود داره که این راهروها فرصت رو به کاهنین میداد که بعد از اینکه میشستن و دردهای این پرستندگان رو میشنیدن، از این راهروها میرفتن و پشت بت‌هایی که توخالی بودن قرار میگرفتند و بعد به جای اون خدا با پرستندگان خودشون صحبت میکردن و صدای این خدا که در واقع راهبان و کاهنان بودن از درون این بت‌ها طنین میانداخت و پژواک چنین صدای عظیمی که اکو میداد پرستندگان رو به ترس وامی داشت و گمان میکردن که خدا داره با اونها صحبت میکنه، خدا داره اونها رو برکت میده، دردهاشون رو برمیداره، زمینهای خشکشون رو پربار میسازه. رهبران مذهبی این منطقه با تعصبات، با این اعتقادات و نیایش‌ها ذهن‌های مردم رو کنترل می‌کردن و اونها رو از طریق ترس پایبند پرستش بت‌ها و آوردن هدایای خودشون به معبد می‌کردن. در دل همین فضای آمیخته از خرافات و خدایان دروغین جریان تازه‌ای آرام آرام شکل گرفت. جریانی که نگاه متفاوتی به جهان و پرستش خدا داشت و خیلی زود با باورهای رایج آن دوره در تقابل قرار گرفت. رومی‌ها چند خدایی رو ترویج می‌کردن و هر وقت یک شهری رو، منطقه‌ای رو تسخیر می‌کردن، اون شهر و مردمان مستعمره اجازه داشتن که خدایان خودشون رو بپرستن و این پرستش خدایان دیگه وارد امپراتوری روم می‌شد و یک تلفیق فرهنگی و مذهبی رو ایجاد می‌کرد. اما وقتی که مسیحیت گسترش پیدا می‌کنه و کنستانتین اون رو به عنوان مذهب واقعی به رسمیت میشناسه، مسیحیان در برابر این چند خدایی می ایستن و اعلام میکنن که خدا یکی هست و نه تنها چند خدایی رو رد میکنن، بت‌های مختلفی رو که در همین بازیلیکای سرخ دیدیم اونها رو نمیپذیرن، بلکه یک مسئله خیلی مهمی رو که امپراتوری روم اون رو بدون شرط از تمام کسانی که در اون امپراتوری بودن درخواست میکرد این بود که باید امپراتور رو پرستید و مسیحیان با این مسئله بسیار مخالف بودن و اون رو رد میکردن و برای مسیحیان یک مشکل بسیار جدی سیاسی ایجاد میکرد. مسیحیان دستگیر میشدن و گاهی اوقات در مقابل حیوانات وحشی انداخته میشدن، اونا رو مصلوب میکردن و به آتش میکشیدن. اما مسیحیان با ایمان راسخ ایستادن و باور خودشون رو اعلام کردن.
بازیلیکای سرخ تصویری روشن از جهان مذهبی پرگامون و باورهای خرافی مردم آن دوره به ما میده. اما کمی آن طرفتر مرکز دیگری قرار گرفته بود که نقش متفاوتی در زندگی مردم داشت. اسکلپیون، جایگاه درمان و شفابخشی، جایی که پزشکی و باورهای خرافی در هم آمیخته شده بود. همه فعالیت‌های این شفاخانه زیر نام آسکلپیوس، خدای شفابخش یونانی، انجام می‌شد. خدایی که شهرهای زیادی در سراسر دنیای هلنیستی به او اختصاص داده شده بودند. اینجا مکانی هستش که بهش میگفتن شفاخونه و این جاده‌ای که الان در اون قرار داریم اسمش از جاده مقدس. هر بیماری که از امپراتوری روم برای شفا پیش خدای شفا دهنده می اومد بعد از این جاده میگذشت و سر این جاده رو اگر نگاه کنید دو طرف اون رو ستون‌های زیبایی رو درست کرده بودن و این 800 متر جاده است که باید بیماران از میان اینها میگذشتن. معماران این شفاخانه دلیلی داشتن که این شکل رو برای این جاده تعیین کردن تا فرصتی رو برای بیماران ایجاد بکنن که این هنر بصری و مجسمه سازی روی اونها تاثیر بگذاره و از لحاظ روحی آماده بشن که وقتی به حضور بت شفا دهنده‌ای که اینجا معبد پرستش او بود وارد میشن از لحاظ ذهنی آماده بشن. یک دلیل دیگه این ستون‌ها اینجا داشت و بیماران که از اینجا میگذشتن نه تنها میخواستن کاهنان این تأثیر معماری رو اونها اثر مثبتی بگذاره بلکه روی اینها سنگ نوشته هایی هم هست، کنده‌کاری هایی هم هست که اینها شهادت های افرادی بود که شفا پیدا کرده بودن و اینها رو اینجا ثبت می‌کردن تا بیماران وقتی که در حالی که داشتن با تفکر و تعمق و تأمل از این جاده مقدس حرکت می‌کردن وایسن و این کنده‌کاری ها رو شهادت ها رو بخونن که به خدای شفا دهنده که من رو شفا داد، که این ایمان رو اعتقاد رو در اون تقویت بکنن که من در این جاده مقدس با بیماری و درد در حال حرکتم به امید زمانی که این بت من رو از بیماری هام شفا بده. خیلی جالبه بدونین که در این شفاخانه نه تنها کاهنانی بودند که از لحاظ آیین‌های مذهبی مراسمی رو برای شفای بیماران اجرا می‌کردند، بلکه طبیبانی بودند که علم پزشکی رو و حتی روانشناسی رو که به یک جورایی به روانشناسی مدرن هم نزدیک بود رو به کار می‌گرفتن تا بتونن این افراد شفایی رو که نیاز دارن رو چه از لحاظ جسمی چه از لحاظ روحی و گاهی اوقات با استفاده از خرافات و دین‌ها و مراسم دینی خودشون بتونن کسب کنن. در اسکلپیون پزشکان و پژوهشگران زیادی کار میکردن و در میان اونها گالن یکی از برجسته ترین چهره ها بود. پزشکی که بعدها بخش مهمی از پایه‌های علم درمان در جهان باستان رو بنیان گذاشت. با این حال درمان همیشه به نام آسکلپیوس ثبت میشد و شفای بیماران بیشتر به قدرت فرابشری بت‌ها نسبت داده میشد تا تلاش و دانش پزشکی. اینجا یه زمانی حوض بود. گاهی اوقات فکر میکنیم که شستن و وضو گرفتن و این کارها فقط مختص دین اسلام و یا یهودیا و گاهی اوقات توی مذاهب دیگه است، اما بیمارانی که اینجا می اومدن باید تو این جاده مقدس جاهایی رو ثبت میکردن و از این آب برای شستن خودشون نه تنها به خاطر اینکه تمیز بشن بلکه از لحاظ روحانی و معنوی برای اینها معنا داشت که از گناهانشون، از خطاهایی که نسبت به این بت‌ها کردن شسته بشن و آزاد بشن. امروز هم مثل گذشته خیلی ها میان اینجا و از این آب به سر و صورت خودشون میزنن، به همون شکل که قدیم این آب مقدس رو با اون تطهیر میکردن که شاید این آب مقدس بتونه به اونها شفا ببخشه. این آب مقدس نه تنها از اینجا جاری میشه بلکه ادامه پیدا میکنه به بخشی که الان با هم خواهیم رفت. این تونلی که اینجا تعبیه کردن به شکل منحنی
تونل طولانی هست که بیماران وقتی که در داخل اون میرفتن یک حال و هوای خاصی به اونو دست میداد. آبی که در موردش صحبت کردیم، این آب مقدس به همین شکل جاری میشد و در تونل ادامه پیدا میکرد. یه لحظه تصور بکنید بیماران چه احساسی داشتن وقتی داخل این تونل طولانی میشدن. صدای آبی که داره جاری میشه طنین اندازه. نور به شکل خاصی به وسیله این دریچه هایی که تعبیه شده داره به داخل تونل میتابه. یک حالت خاصی رو به بازدید کننده و این بیماران میده که از لحاظ روانی اونها رو برمیانگیزه که آماده باشن آن چیزی رو که کاهنان به اونها تجویز میکنن رو بشنون و اطاعت بکنن. شفاخانه پرگامون نه تنها از لحاظ پزشکی مشهور بود، افراد زیاد اینجا آموزش می‌دیدن و طبابت می‌کردن، از لحاظ روانی هم کارهای بسیار زیادی رو انجام می‌دادن، اما از لحاظ خرافی هم جای خالی باقی نگذاشته بودن و آیین‌های مذهبی خرافات دینی خودشون رو به عنوان ابزاری استفاده می‌کردن تا ذهن‌ها رو کنترل کنن. مار شناخته شده ترین نماد اسکلوپیوس خدای شفابخش یونان بود. نمادی که بعدها به نشانهای پزشکی و داروسازی راه پیدا کرد. در اسکلوپیون مارهای غیر سمی در فضاهای داخلی نگهداری می شدن و حضور اونها بخشی از آیین‌های این معبد به شمار می رفت. باور مردم این بود که حرکت آرام این مارها نشانه توجه و حضور خدای شفابخش است. برای همین نقش مار در این مراکز بیش از آن که جنبه پزشکی داشته باشه ریشه در باور و فضای خرافی آن دوران داشت. اینجا خوابگاهه و تعداد بسیار زیادی تخت‌های سنگی وجود داره که بیماران روی اونها میخوابیدن. این یکی از این سنگ هاست که بیماران شب رو به سر میکردن. حساب بکنید با تمام فضاهایی که پشت سر گذاشتن، با تمام نجواها و دعاها و موزیکی که در دالان شنیدند، با چنین روحیه‌ای روی این تخت سنگ ها دراز کشیدن به این امید که موقعی که خوابیدن خدایان در شب با اونها در رویا صحبت میکنن و صبح وقتی که با کاهنان صحبت میکردن و رویای خودشون رو بازگو میکردن امید داشتن که کاهنان اونها رو تعبیر بکنن. اگر شفا پیدا نمی‌کردن، کاهنان انگشت اتهام رو به سوی خود بیماران دراز می‌کردن و می‌گفتن که تقصیر خودت چون ایمان نداشتی و بر علیه خدایان طغیان کردی. پرگامون تنها مجموعه‌ای از ویران‌ها نیست. کتاب مقدس از این شهر با عبارتی سنگین یاد می‌کند. جایی که تخت شیطان نه به عنوان یک نشانه اسطوره‌ای بلکه تصویری از نظامی که در آن قدرت، ترس و فریب جای حقیقت را گرفته بود. در چنین فضایی ایمان مسیحی معنا پیدا می‌کند. ایمانی که نه با شمشیر بلکه با ایستادگی شناخته شد.